امشب در 24 موج خشم از جمهوری اسلامی در واکنش به اعدام معترضان. اعدام 2 معترض دیماه در ملأ عام در اصفهان با وجود اعتراض شدید مردم. نگرانی از اجرای حکم مشابه 3 جوان معترض دیگه در این شهر. مذاکرات بسیار مثبت نتانیاهو و ترامپ درباره جمهوری اسلامی به نقل از منابع اسرائیلی. رئیس جمهوری آمریکا هشدار داد در صورت عدم توافق کوه کلنگ و زیرساخت‌های ایران هدف قرار می‌گیرند. و ادای احترام به لینزی گراهام در واشنگتن. تصاویر زنده را می‌بینید از بدرقه سناتور سرشناس مخالف جمهوری اسلامی بعد از 24 سال خدمت در سنا. در این لحظه دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا داره درباره او صحبت می‌کنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. از ساعتی پیش مراسم بزرگداشت لینزی گراهام سناتور جمهوری خواه آمریکا که حدود 3 هفته پیش در آمریکا درگذشت در واشنگتن در حال انجام. اجازه بدید مستقیم بریم به کلیسای جامع ملی واشنگتن. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا داره اونجا صحبت میکنه. ببینیم میتونیم بخشی از صحبت او رو بشنویم یا نه. در یک پروازی بود که اعلام کرد شکل جدیدی از بازپرسی و شکنجه رو برای منطقه گوانتانامو کشف کرده. گفتش که اینا یه خورده زیادی کسل کننده است. البته آدم سخت‌کوشی بود ولی همونطور که میدونید خیلی سرخیز نبود. وقتی که سناتور تیم اسکات که خودش جنتلمن خیلی فوق‌العاده است او رو دعوت کرد که ساعت 8:30 بامداد باش صبحونه بخوره، لینزی بهش گفت اگر عیسی مسیح هم برگرده قبل از ساعت 10 من بیدار نمیشم که باش صبحونه بخورم. و اگرچه همیشه خیلی سریع همه رو به خنده مینداخت یا میخندید، در کارش بسیار جدی بود. یک آمریکایی قوی بود، اعتقاد راسخ داشت به قدرت آمریکا و به قدرت نیایش و دعا. و خب بخشی از صحبت‌های دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا رو میشنیدید در ستایش از سناتور فقید لینزی گراهام. اما برگردیم به ایران. موج اعتراضها به اعدام 2 معترض دیماه در اصفهان ادامه داره. شاهزاده رضا پهلوی در واکنش به اعدام امیرحسین صفری و ابوالفضل سپاهی گفته حکومتی که برای بقا به طناب دار پناه میبره قدرتمند نیست بلکه وحشت زده و نامشروعه. به گفته او حضور معترضان در میدان علیخانی نشون داد سیاست ارعاب شکست خورده. پیام‌های دریافتی به ایران اینترنشنال حاکی از اینه که نیروهای امنیتی امیرحسین صفری و ابوالفضل سپاهی رو حدود 10 ساعت داخل یک ون مقابل طنابدار در انتظار اجرای حکم اعدام نگه داشته بودند. همزمان یک منبع آگاه به ایران اینترنشنال گفته قائم حسینی، امیرحسین ملکی و علی دشتی 3 متهم دیگر این پرونده در آستانه اعدامند و خانواده هاشون برای آخرین ملاقات به زندان فراخوانده شدند. تصاویر بسیار سختی هم از سوگواری نزدیکان این 2 جوان به ایران اینترنشنال رسیده. ویدیوی کوتاهی در این مورد ببینیم با این هشدار که این تصاویر برای بعضی آزاردهنده خواهد بود. در همین حال عفو بین‌الملل در بیانیه میگه اعدام علنی 2 معترض در اصفهان نشانه تشدید استفاده جمهوری اسلامی از مجازات اعدام برای سرکوب اعتراض است. به گفته این سازمان از ابتدای سال دست کم 26 نفر در ارتباط با اعتراضهای دی بعد از محاکمه‌های به شدت ناعادلانه و همراه با شکنجه اعدام شدند. دست کم 60 نفر دیگه از جمله 3 نفر که زمان بازداشت کودک بودند همچنان در معرض خطر اعدام قرار دارند. عفو بین‌الملل از کشورهای عضو سازمان ملل خواسته برای توقف فوری این اعدام‌ها هماهنگ و جدی اقدام کنند. رهاب بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن و همکارم شاهد علوی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوستن. شاید اول با تو شروع می‌کنم، یک تصویر کلی به ما بده از این که چه گذشت حتی پیش از اعدام این جوانان.
اونچه که مشخص فرداد در جریان اعتراضات دیماه، اونجا حکومت ادعا میکنه 4 نیروی امنیتی کشته شدن. بعد از کشته شدن اینها در روزهای بعدش نزدیک 50 نفر بازداشت شدن. از این 50 نفر در دادگاه‌های شتاب زده بدون حق دسترسی به وکیل، بدون حق ملاقات با خانواده، مشخصاً زیر شکنجه، در واقع در فضایی که قانوناً ناپدیدسازی قهری صورت گرفته در مورد کودک زیر 18 سال، اینها اومدن برای 12 نفر حکم اعدام صادر کردن، برای 23 نفر هم احکام زندان 5 تا 10 ساله. در مورد بقیه اون 50 نفر، در واقع این 30 و چند نفر ازش کم بشه، نمیدونیم چه اتفاقی دقیقاً افتاده. برخیشون آزاد شدن. اتفاق این هست حکومت دوباره جایی کسانی ازش کشته شدن، ممکنه کشته سازی باشه. در واقع این اثبات شده است. علی شکوریراد قبلا گفته روح الله عجمیان رو خود حکومت برد اونجا، خودش ترتیب کشتنش رو داد برای اینکه سرکوب خونینی رو صورت بده، اعدام بکنه، حسینی و کریم رو اعدام بکنه برای اینکه سرکوب راحت‌تر انجام بده. اینجا هم ممکنه همین اتفاق افتاده باشه. این بچه‌ها رو بردن، شکنجه کردن، ناپدیدسازی قهری داشتن. بعد زمانی که هنوز در ناپدیدسازی بودن، قبل از اینکه به اصطلاح دادگاهی برگزار بشه، ازشون اعترافات اجباری پخش کردن. اگر بخوام در یک جمله بگم فضا قبل از این اعدام ها چی بود، فضا این بود بچه‌ای که در زمان در واقع بازداشتش تازه 18 سالش شده بود و اصلا نمیدونه محاربه یعنی چی، اصلا معنیشو نمیدونه، پشت یک دوربین نشسته در یک بازداشتگاه میگه در واقع من فلان کردم، اینو کشتیم، اونو شلیک کردیم. کلماتی که بازجویان در دهانش گذاشتن و زیر شکنجه مجبور شده بهش در واقع تن بده، تکرارشون رو تکرار میکنه. به این ترتیب همونطور که مشخصه، این دیگه فکته، یعنی فقط ادعای رسانه‌ای نیست، این افراد در یک فضای غیر قانونی، غیر حقوقی، غیر انسانی به خاطر کشته شدن مشکوک 4 نیروی امنیتی که شواهد نشون میده ممکنه کار حکومت جمهوری اسلامی باشه و از این سابقه ها زیاد داره، در دانشگاه امام حسین براش پایان نامه نوشتن، براش تز نوشتن، اومدن کسانی رو به اعدام محکوم کردن. از این 12 نفر پرونده میدان علیخانی که متهم شدن به استفاده از سلاح و تحریک مردم به اغتشاش و کشتار و مواردی از این دست، و البته اون اتهامات تکراری محاربه و تبلیغ علیه نظام و مقدسات و از این قبیل اتهامات بی‌پایه که هیچ مبنای حقوقی در دنیا نداره، از این تعداد متاسفانه 5 نفر اعدام شدن و بقیه هم در خطر اجرای حکم اعدام هستند. لطفاً با ما بمونید. همونطور که پیشتر اشاره کردم، حکم اعدام امیرحسین صفری و ابوالفضل سپاهی ساعتی پیش در فضای امنیتی و با حضور گسترده نیروهای مسلح همین اطراف میدان علیخانی اصفهان اجرا شد، هرچند که شمار زیادی از شهروندان در این مراسم حاضر شدند و به اجرای این حکم اعتراض کردند. با خانم رها بحرینی هم هستیم، حقوقدان از عفو بین‌الملل. خانم بحرینی، به نظر میسه به شکل فزاینده‌ای نه فقط اعدام به عنوان یک مجازات داره استفاده میشه، بلکه برای ارعاب هم ازش استفاده میکنن، هم ایجاد رعب در خود متهم، هم اطرافیان، شهروندان، معترضان دیگر. با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. قبل از هر چیز از طرف خودم و مجموعه عفو بین‌الملل به خانواده‌های داغدار اعدام شدگان و به همه مدافعان حق حیات در ایران و سراسر جهان تسلیت عرض می‌کنم و در کنار اونها برای دادخواهی در این روزهای تاریک هستیم. عفو بین‌الملل در بیانیه‌ای که امروز منتشر کرد، همونطور که شما گفتین، به روند فزاینده استفاده از مجازات بیرحمانه و غیر انسانی اعدام با انگیزه سرکوب و ایجاد فضای رعب و وحشت در جامعه اشاره کرد. عفو بین‌الملل از جامعه جهانی درخواست کرده که به این کارزار مرگبار مقامات جمهوری اسلامی ایران علیه معترضان پاسخ‌های جدی‌تری نشون بدن و یک سری اقدامات
اقدامات دیپلماتیک هماهنگ شده رو اتخاذ بکنن برای اینکه به مقامات جمهوری اسلامی ایران فشار بیشتری آورده بشه که دست از این اعدام‌ها بردارن. همونطور که عفو بین‌الملل در این بیانیه مستندسازی کرده، از آغاز اعتراضات دیماه دست کم 24 معترض اعدام شدند و ما دست کم 60 معترض دیگر را شناسایی کردیم که مورد حکم اعدام قرار گرفتن و در خطر قرار دادن. تعداد واقعی افراد در خطر هم قطعاً بسیار بیشتره، چون همونطور که در این بیانیه توضیح داده شده مقامات جمهوری اسلامی ایران فضای رعب و وحشت رو برای خانواده‌ها ایجاد میکنن. این باعث شده که خیلی خانواده‌ها از اطلاع رسانی بترسن و فکر کنن که عواقب بدتری خواهد داشت و معمولا هم عزیزانشون ناگهان محکوم به اعدام میشن در یک روند کاملا غیر شفاف که حتی خود خانواده و زندانی هم از جزئیاتش مطلع نیست. و ما هم از اسامی محکومان به اعدام و اعدام شدگان گاهی فقط بعد از وقوع فاجعه مطلع میشیم. به همین خاطر من خواستم از این فرصت خیلی دردناک و تلخ امروز هم استفاده بکنم و یک بار دیگه شماره تلفن تماس با عفو بین‌الملل رو اعلام بکنم و درخواست بکنم که همه کسانی که اطلاع دارن از پرونده های افراد محکوم به اعدام، از بستگان و آشنایان تا همکاران تا وکلا و سایر افراد مطلع با عفو بین‌الملل تماس بگیرن و ما همیشه هویت منابع رو محفوظ نگه می‌داریم و نوعی اطلاع رسانی رو انجام میدیم که منابع افشا نشه و این اعدام‌های صورت گرفته پی در پی ظرف هفته‌های گذشته یک بار دیگه نشون میده که گمنام بودن چقدر خطرناکه و دست مقامات رو باز میذاره. هرچند که کارزارهای حقوق بشری هم با وجود اینکه امروز بسیار گسترده هستند و دائما اعتراضات بین‌المللی داره صورت میگیره، مقامات جمهوری اسلامی ایران اعتنایی نشون نمیدن، ولی دست مقامات جمهوری اسلامی ایران بازتر میشه برای تعداد بیشتری از صدور بیشتری از احکام اعدام و اعدام‌ها اگر که این گمنام بودن ده‌ها یا حتی صدها معترض که تحت خطر هستند ادامه پیدا بکنه. شماره تلفن تماس با ما هست 2044 79 83 52 77 11 و افراد میتونن از طریق واتساپ، سیگنال یا تلگرام با ما تماس بگیرن و همونطور که گفتم دغدغه‌های امنیتی رعایت میشه. و شاهد میدونیم که تعداد دیگری هم در فهرست اعدام هستن، چه میدونیم در مورد اونها، پرونده اونها و اینکه چقدر قریب الوقوع هست اجرای احکام اونها؟ خب اگر نگاه بکنیم فرداد به وضعیت اعدام هایی که از در واقع 15 اسفند یعنی از همون زمان جنگ شروع شده، عملاً اونچه که تصویر که می‌بینیم تصویر هولناکه، به این معنا که اولاً خانم بحرینی به درستی اشاره کردن دست کم در پیوند با اعتراضات 60 نفر در خطر جدی اعدام هستند. در واقع اطلاعات پراکنده‌ای که وجود داره، صدها نفر در خطر صدور حکم اعدام هستند، نه فقط در پیوند با اعتراضات که از جمله در پیوند با مسئله جنگ و اتهام‌های اثبات نشده بی‌پایه‌ای در ارتباط با همکاری با اسرائیل، همکاری با آمریکا یا همکاری با گروه‌های مخالف کرد یا دیگر جریان‌ها در ایران. به این ترتیب شمار کسانی که در خطر اعدام هستند زیادن. همین زندان اصفهان که فعلا این تعدادش در پیوند با میدان علی خانی اعدام شدن یا در خطر اعدامند، در پیوند با میدان شهدا هم پرونده دیگری هست، اسامیش رو از جمله رسانه رادیو فردا منتشر کرده، گزارش خوبی خانم قاضی نوشته، اطلاعاتی که ما نمیدونیم یعنی تا حالا منتشر نشده بود. اما این فقط یک بخش. در همین زندان اصفهان 50 نفر در واقع یا حکم اعدام گرفتن یا اتهاماتی که بهشون زده شده میتونه منجر به صدور حکم اعدام بشه، در واقع به اصطلاح قانون براش پیش بینی شده. اما این فقط زندان اصفهانه. در زندان اوین هم داریم، در زندان قرچک هم داریم، در واقع گوهردشت هم داریم، در زندان مشهد هم داریم،
در عادل آباد مشهد، در زندان شیراز هم داریم، در کرمانشاه داریم، زندان رشت داریم، زندان‌های مختلف، خوزستان داریم، زندان‌های مختلف، تعداد زیادی که ما واقعا عددشون نمیدونیم و جزئیات زیادی ازشون نمیدونیم. کسانی در پیوند با اعتراضات، در پیوند با جنگ 40 روزه و حتی اعتراضات قبلی مثل آبان 98401 یا جنگ 12 روزه اسرائیل ایران در خطر اجرای حکم اعدام هستند. نکته‌ای که خانم بحرینی گفتم، من شاید یه جمله در موردش بگم از منظر خودم. این مهمه که ما در مورد اینها بسیار کم میدونیم، چون فضا امنیتی هست، سرکوب شدیده، دسترسی وکلا مطلقاً قطع شده، خانواده‌ها تهدید میشن. منتها کسانی هستن که از این پرونده ها مطلعن. خانواده به هر حال از اسارت و زندانی بودن و گروگان بودن و ناپدیدسازی قهری عزیزانشون آگاه هستند. مأمورانی در دادگاه، مأمورانی در زندان، کسانی در پزشکی قانونی. خیلی مهمه این دوباره تأکید بشه که اطلاع رسانی در مورد عزیزان بازداشتی یا در خطر اعدام یا ناپدید شده قهری ممکنه وضعیت رو بهبود بده، اما سکوت و ممکنه نده البته، اما سکوت در موردش در 100% موارد در 47 سال گذشته وضعیت رو بدتر کرده. من برای پاسخ سوال شما فرداد پاسخ درستایی داشتم اگر در واقع این اطلاعات موجود بود، منتها متاسفانه وحشتی که حاکم شده تونسته روی خانواده ها و حتی وکلا تأثیر بگذاره و دسترسی ها بسیار از قبل محدودتر شده. ممنونم از هر دوی شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین الملل از لندن و همکارم شاهد علوی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن. بیننده برنامه 24 هستید. وزارت خارجه سوئد در پاسخ به پرسش‌های ایران اینترنشنال ضمن تاکید دوباره بر تلاش برای آزادی احمدرضا جلالی به شهروندانش درباره سفر به ایران هشدار دوباره داده. در پاسخ ارسالی این وزارتخانه به خبرنگارمون در سوئد درباره نقش جمهوری اسلامی در تحولات اخیر خاورمیانه موضعی صریح اتخاذ شده و جمهوری اسلامی رو در پیامدها و تحولات منفی منطقه مسئول دونسته. جزئیات بیشتر از همکارم مهران عباسیان. وزارت امور خارجه سوئد در پاسخ به پرسش‌های ایران اینترنشنال به 3 موضوع پرداخته: پرونده احمدرضا جلالی، هشدار وزارت خارجه سوئد به شهروندانش درباره سفر به ایران و موضع استکهلم در قبال تحولات اخیر خاورمیانه. در مورد احمدرضا جلالی، وزارت خارجه سوئد میگه تلاشش برای آزادی او ادامه داره و همچنان از جمهوری اسلامی میخواد او رو فوراً به دلیل بشردوستانه آزاد کنه. با این حال درباره جزئیات اقدامات دیپلماتیک توضیح بیشتری نمیده و میگه انتشار اطلاعات جدید ممکنه به وضعیت جلالی آسیب بزنه. در بخش دوم هم این وزارتخانه تاکید کرده که هشدارهاش درباره سفر به ایران تغییری نکرده. همچنان از شهروندان سوئدی خواسته به ایران سفر نکنن و از کسانی که در ایران هستن خواسته شده که کشور رو به زودی ترک کنن. اما مهمترین بخش پاسخ وزارت خارجه موضع این وزارتخانه درباره تحولات منطقه است. در حالی که از همه طرف‌ها خواسته از تشدید تنش‌ها خودداری کنند و به مسیر دیپلماسی بازگردند، در ادامه به طور مشخص برای جمهوری اسلامی نقش منفی قائل شده. وزارت خارجه سوئد میگه ایران مسئولیت قابل توجهی در تحولات منفی خاورمیانه و رویدادهای هفته‌های اخیر داره و باید نشون بده که برای رسیدن به یک راه حل مذاکره شده جدید جدیه و هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه یا امنیت منطقه و کشورهای غربی رو تهدید کنه. در ادامه هم به سفر وزیر امور خارجه سوئد به عربستان سعودی، قطر، امارات متحده عربی اشاره میکنه و میگه این رایزنی‌ها در چارچوب تلاش‌های سوئد و اتحادیه اروپا برای حمایت از یک راه حل دیپلماتیک و کاهش تنش‌ها در منطقه خلیج فارس. کانال 12 اسرائیل به نقل از مقامات همراه با نخست وزیر اسرائیل در کاخ سفید نوشته گفتگوی بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ به گفته اونها بسیار مثبت بوده و دو طرف بار دیگه بر تعهد مشترکشون برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای تاکید کردند. این شبکه همچنین به نقل از مقامات ارشد اسرائیلی نوشته ترامپ به تصمیم گیری درباره ایران نزدیک شده. پیش از این ملاقات هم ترامپ به فاکس نیوز گفته بود واشنگتن از فعالیت‌های تأسیسات کوه کلنگ ایران کاملا آگاهه
و مقامات جمهوری اسلامی میدونن که در صورت شکست مذاکرات گزینه حمله نظامی همچنان روی میزه. ترامپ با اشاره به اظهارات نتانیاهو درباره این تأسیسات گفت نیازی به دریافت گزارش از او نداره و گفت نتانیاهو میخواد او رو همچنان درگیر این موضوع نگه داره. ترامپ همچنین توانایی نابودی پل‌ها و نیروگاه‌های ایران رو داره، اما ترجیح میده چنین حملاتی انجام نشه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید و بابک اسحاقی از مقابل کاخ سفید هر دو از واشنگتن با ما هستند. سمیرا، اول از تو شروع بکنیم، یه تصویر کلی به ما بده از اینکه همزمان با سفر نخست وزیر اسرائیل الان موضع آقای ترامپ دقیقاً چه تغییراتی کرده. سخته که راجع به تغییر مواضع آقای ترامپ صحبت کردن، راجع به اون چیزی که خودش درباره آقای نتانیاهو فکر میکنه. روز گذشته صحبتش رو داشتیم که میگه که نظراتشون راجع به جمهوری اسلامی بسیار به هم نزدیک است، اختلاف نظرها جدی است. امروز گفت که راجع به این کوه کلنگ‌ازلا و برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی اطلاعات نمیخواد که از اسرائیل دریافت کنه و طرف اسرائیلی میخواد او رو مدام متمرکز روی این بحث هسته‌ای نگه داره. این دوتا حرف با هم متفاوت هست. در نتیجه نمیشه یک جمع‌بندی کلی از نظرات آقای ترامپ ارائه داد. الان چیزی که از سمت آقای نتانیاهو داریم میشنویم اینه که دیدار بسیار سازنده بود. آقای نتانیاهو میگه تعارف نمی‌کنم، یکی از بهترین دیدارهایی بوده که من کلاً با یکی از رؤسای جمهوری ایالات متحده و مشخصاً آقای ترامپ داشتم. در رابطه با همه مسائل با هم تفاهم داریم. میدونیم که در رابطه با بحث هسته‌ای دو کشور همواره، حتی در زمانهایی که ما راجع به اختلافات صحبت می‌کردیم، این رو میشنیدیم که راجع به بحث هسته‌ای با هم نظر هستن، منتها اینکه از چه طریقی به اون هدف دست پیدا بکنند، این طریق، این طرق مختلف در این هست که آمریکا و اسرائیل با هم اختلاف نظر دارن. امروز آقای ترامپ برای نخستین بار میزبان آقای نتانیاهو بود از زمانی که جنگ آغاز شد 28 ماه فوریه، جنگ مشترک آمریکا و اسرائیل علیه جمهوری اسلامی، و در این مدت هم بالا پایین بسیار زیادی ما شاهدش بودیم که مهمترین، برجسته‌ترین، رسمی‌ترینش برمیگرده با آقای ونسی که او هم در این جلسه حاضر بود. در جلسه قبلی با آقای زلنسکی آقای ونس حاضر نبود. آقای ونس در کنگره ایالات متحده بود. می‌دونیم همه اینها همزمان هست و اصلا اساساً به خاطر مراسم تدفین و ترحیم سناتور لینزی گراهام هست. آقای ونس در کنگره ایالات متحده به سر می‌برد، اما آقای ونس در اون میگم رسمی ترین مناقشه این است که آقای ونس میگفت اسرائیلی ها کارزاری رو انداختند، پولی هزینه کردند که وجه من رو خراب بکنند. سر داستان یادداشت و تفاهم انتقادات بسیار زیاد بود با آقای ونس و آقای ونس هم در این چند روزی که به هر حال جنگ دوباره آغاز شده و آمریکا حملاتی رو از سر گرفته، آقای ونس غایب بود و خیلی مشاهده نمیشد. در فریم کلی، در اون تصویر کلی ما زیاد از آقای ونس نمیشنیدیم. اما برگردم به این دیداری بود که به روی رسانه ها بسته بود. بسیاری از خبرنگاران، حالا چه خبرنگاران اسرائیلی چه ملیت‌های مختلف اینجا بودن به این امید که این دیدار باز بشه، به روی رسانه ها بسته موند. تصاویری آمد، تمامی اعضای ارشد دولت ترامپ هستند، آقای هکسس، آقای روبیو، آقای بسنت وزیر خزانه‌داری، آقای ونس حضور داره، آقای ویتکاف هم حاضر بود به عنوان نماینده آقای ترامپ در امور خاورمیانه. راجع به لبنان هم گفته میشه که در این دیدار اینها با هم صحبت کردن. راجع به بحث F-35 ها به نظر میرسه صحبتی انجام نشده باشه و الان اینها همه این رهبران، هم زلنسکی، هم نتانیاهو و هم خود آقای ترامپ در کلیسای جامع ملی واشنگتن هستند برای انجام مراسم ترحیم. و زلنسکی رو هم اشاره کردم، او هم یکی از رهبرانی است که برای این ترحیم آمده. هم نتانیاهو، هم زلنسکی، هم اسرائیل، هم اوکراین، اینها از دوستان بسیار نزدیک آقای گراهام بودن در طول سالهای کاری او. مشخصا اسرائیل همواره یکی از دغدغه‌های اصلی سناتور گراهام بود و اوکراین هم در این سالها. این رو هم نکته آخر بگم، آقای زلنسکی قراره تا چند ساعت دیگه یک دیداری داشته باشه با اعضای دو حزبی کنگره راجع به اون طرح تحریم‌های روسیه و ایران که همین سناتور گراهام مایل بود اون رو پیش ببره. سمیرا، اتفاقا درست حین صحبت‌های تو دوربین رفت رو آقای زلنسکی، هم او رو دیدیم کمی پیش از او، هم نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو رو دیدیم که الان یک بچه مشترک هم دارن که هر دو حالا اسرائیل با اندازه بسیار وسیع‌تر با جمهوری اسلامی هم درگیر شدن. بابک اسحاقی هم از مقابل کاخ سفید با ماست که از اسرائیل همراه با نخست وزیر
به واشنگتن سفر کرده. بابک، میدونم که اطرافیان آقای نتانیاهو اطلاعاتی در اختیار ایران اینترنشنال دادن. از تازه ترین ها بگو، چه جزئیات جدیدی میدونی؟ بله فرداد، دقایقی پیش یکی از نزدیکان هیئت آقای نتانیاهو که به واشنگتن اومده با من گفتگو کرد. تلاش میکنم که سرتیتر گفته ها را بگم. او میگوید که برخلاف آنچه که رسانه های اسرائیلی میگویند که اختلاف نظرهایی بین اسرائیل و ایالات متحده، بنیامین نتانیاهو و ترامپ وجود داره، همچین چیزی وجود نداره. دیدار بسیار خوب، مفید و هماهنگ بوده و دو طرف بر سر جلوگیری از دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح اتمی تأکید کردند. این منبع میگوید که گسترش پیمان ابراهیم یکی دیگر از محورهای اصلی بوده که بنیامین نتانیاهو و ترامپ در رابطه با اون صحبت کردند. تأکید شده که ترامپ و نتانیاهو به عنوان دو دوست بدون اختلاف نظر تصمیمات را در هماهنگی کامل با یکدیگر اتخاذ می‌کنند. ترامپ در حین گفتگوها به کسانی که در اتاق بودن گفته که شما باید بدونید که بنیامین نتانیاهو بهترین دوست من هستش و من بزرگترین دوست اسرائیل هستم. او در رابطه با حمله به کوه کلنگ و اسنادی که گفته شده بود بنیامین نتانیاهو قراره به ایالات متحده ارائه بده، این منبع میگوید که همچین موضوعی نبوده، این یک فیک نیوز هستش و اصولا در این رابطه هیچ صحبتی نشده. در رابطه با اختلاف نظرها بار دیگر این منبع میگوید که ترامپ و نتانیاهو ممکن هستش که در چند رابطه به گونه ای دیگر نگاه بکنن، اما تفاهم کامل وجود داره و در رابطه با برنامه هسته‌ای این اختلاف نظرها بر سر این نیست که آیا جمهوری اسلامی باید به سلاح هسته‌ای برسه یا نه، بلکه راه رسیدن به هدف مهم هستش و اختلاف نظر وجود داره و هدف در حال حاضر یکی هست و اون که جمهوری اسلامی نباید به هیچ عنوان به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. سمیرا در رابطه با جنگنده‌های F-35 گفت. این منبع هم به من میگوید که موضوعی در رابطه با جنگنده‌های F-35 بین دو طرف اصولاً مطرح نشده. در رابطه با عربستان و توافق هسته‌ای گفتگو شده، اما جزئیات اون را حاضر نیست که کسی در این رابطه انتشار بده. به گفته این منبع ترامپ به خوبی از مواضع نتانیاهو در رابطه با ایران، در رابطه با لبنان آگاه هستش و اسرائیل همچنان به گفته این منبع در راه پایان دادن به حکومت جمهوری اسلامی استوار هستش. اسرائیل میداند که به مردم ایران حکومتی بهتر از این میرسد و مردم باید آزادی خودشون را به دست بیارن. در این راه، در این قدم اسرائیل در کنار مردم ایران ایستاده است. هر آنچه که آقای ترامپ بگوید در رابطه با تغییر حکومت، همچنان اسرائیل خواهان تغییر حکومت در ایران است. ممنونم از هر دوی شما، هم بابک اسحاقی هم سمیرا قرایی، که از داخل که از بیرون کاخ سفید. این صحبت هم تصاویر زنده رو میدیدید. بسیاری از چهره‌های سرشناس آمریکایی، طبیعتاً رئیس جمهور دونالد ترامپ در مراسم وداع با سناتور لینزی گراهام حضور داشت. معاون او رو هم میدیدید که در کنار او بود جی دی ونس. بسیاری از چهره‌های سرشناس بین‌المللی از جمله بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم برای مراسم به واشنگتن اومدن. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین هم اونجا بود. قضات دیوان عالی و اعضای کابینه هم بودن. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمی، میدونم که سفر آقای نتانیاهو خب بهانه هستش این مراسم وداع با سناتور گراهام هست، اما همونطور که خود او هم در آستانه سفرش گفت، اگر تصویر آقای سمی رو همکارانم بیارن، نمیدونم ارتباطون برقرار هست یا نه. بله، تشکر میکنم آقای سمی. اینو داشتم عرض میکردم که آقای نتانیاهو درسته که به بهانه مراسم وداع سناتور گراهام به واشنگتن اومده، ولی مشخصه که موضوع اصلی موضوع ایرانه. بر اساس آن چیزهایی که تا الان شنیدیم، به نظرتون سفر او چه تغییری در رویکرد آمریکا در مقابل تهران ایجاد خواهد کرد؟
عرض ادب دارم حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم دلیر ایران. ببینید آقای نتانیاهو هدف اصلیش این هست که ترامپ رو از اون چندگانگویی و تناقض‌گویی در مورد اینکه با جمهوری اسلامی میتوان به نتیجه رسید متمایز بکنه و در حقیقت ایشون رو برگردونه به اون جایی که نقطه تمرکز بایستی باشه که چند سوال کلیدی جواب داده بشه. یک، آیا جمهوری اسلامی قابل تغییر هست؟ دو، آیا حکومت جمهوری اسلامی فقط به دنبال بقای خودش هست یا به دنبال ارتقاء زندگی مردم ایرانه؟ و سوم، آیا جمهوری اسلامی توان تغییر ماهیتی رو که دنیا ازش انتظار داره رو داره یا خیر؟ ولی ببینید ترامپ در مورد دو تا هدف متناقض در تشویش و در کشمکش با خودش. اول اینکه میدونه قصه جمهوری اسلامی بدون یک تصمیم سخت سیاسی پایان خوشی برای میراث آقای ترامپ نداره، ولی در وهله دوم هم آقای ترامپ از لحاظ شخصیتی خیلی زود حوصلش از یک سری مسائل سر میره. برای درگیری های زمانبر و دشوار و نیازمند به برنامه ریزی بردباری نداره. مضافه بر این که در داخل امریکا الان نگاه ها هم بر انتخابات میان دوره‌ای است که چند ماه دیگه قرار اتفاق بیفته و میدونیم که چه در کمپ جمهوری خواها چه در کمپ دموکرات ها نقطه نظرها نسبت به آقای نتانیاهو یک مقداری منفی است. حالا چه از زمان جنگ غزه ما بخوایم شروع بکنیم، چه در مورد مسئله ایران و یا حتی چه در مورد جنبش ماگا که میگه ما نیازی نداریم به این که بخوایم در کشمکش های بیرون از امریکا خودمون رو درگیر بکنیم و باید به فکر اول اطلاع مقام امریکایی ها باشیم. ولی یه چیزی که آقای سمی خیلی ها دارن کلنجار میرن که جوابی براش پیدا کنن اینه که این مذاکره دوباره آتش بس، دوباره جنگ، همین مدل قطار چی بهش میگن رولر کوستر، مدل فارسیشو یادم رفت، هی صلح میشه جنگ میشه. آیا بخشی از استراتژی است یا اینکه از روی سردرگمی است که آقای ترامپ هی میره سراغ مذاکره دوباره بعد جنگو شروع میکنه؟ من بر این باورم که آقای ترامپ علاقه ای نداره که بخواد تصمیم سخت رو بگیره. تصمیم سخت برای آقای ترامپ یعنی اینه که با دنیا به ویژه با اسرائیل بخواد یک هماوایی رو نشون بده که بگه برای جمهوری اسلامی یک چارچوبی رو تعریف بکنن که شما باید در زمینه مسئله هسته‌ای این داده ها رو داشته باشید، این دریافتی ها رو میتونید داشته باشید. در مورد برنامه موشکی، برای اینکه ببینید اگر آقای ترامپ بخواد از دیدگاه معامله گری پیش بره که بخواد به فرض دل پاکستان رو به دست بیاره، عمان رو به دست بیاره، ترکیه رو به نوعی به دست بیاره و جمهوری اسلامی رو بخواد خوشحال نگه داره، این به روند کار اصلی کمک نمیکنه. آقای ترامپ همونجوری که عرض کردم بسیار مقطعی مدت زمان کوتاه نگاه میکنه، ولی دیدگاهی که آقای نتانیاهو ازش میاد یک دیدگاهی است که نیازمند به یک برنامه اطلاعاتی، امنیتی، نظامی و دراز مدت داره برای اینکه آقای ترامپ خطر جمهوری اسلامی رو فقط در اون چیزی که در خبرها میبینه، ولی آقای نتانیاهو خبرش رو در این که جان و زندگی مردم اسرائیل به مخاطره افتاده و جمهوری اسلامی تهدید ساختاری برای اسرائیل هست میبینه. پس میبینیم که در دو دیدگاه مختلف هستند، اما این داستان‌های چه کنم و امروز مذاکره میکنیم فردا جنگ میکنیم، اینها به نظر من نشانگر همون تناقضی است که آقای ترامپ داره. تصمیم سخت رو نمیخواد بگیره چون از هر طرفی هم هر کسی داره بهش یک پیشنهادی میده و فراموش هم نکنیم آقای ترامپ اون علاقمندی به این که ایشون همیشه خودش باور داره بهترین تصمیم گیرنده است و بهترین تفکرات رو داره، یه مقداری بهش اجازه نمیده که بیاد بگه من نظر مشاورینم رو در این مورد یا در این مورد میپذیرم و از اون تبعیت میکنم و حالا هرچی هم که تبعاتش بود حاضرم بپذیرم. ترامپ یه مقداری با اون پذیرش تبعاتش مشکل داشت.
ممنونم از شما. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. از ساعتی پیش مراسم بزرگداشت لینزی گراهام سناتور جمهوریخواه آمریکا در واشنگتن شروع شده. تصاویر زنده شد طی برنامه چند بار دیدیم. دوباره شما رو به کلیسای جامع ملی واشنگتن میبرم. پیشتر اعلام شده بود شاید دونالد ترامپ هم در این مراسم صحبت کنه که کرد. در ابتدای برنامه کمی از صحبت‌های او رو شنیدیم. الان هم دونالد ترامپ رو میبینید در کنار جی دی ونس معاونش و اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری. مراسم خاکسپاری آقای گراهام روز چهارشنبه در کارولینای جنوبی برگزار میشه. جی دی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا هم همونطور که می‌بینید در مراسم حضور داره و در سخنرانیش گراهام رو عاشق مردم و آماده برای گفتگو با حتی مخالفینش توصیف کرد. He saw that the Senate at its very worst او دید که سنا میتونه سنای آمریکا تبدیل بشه به محلی برای ترور شخصیتی، ولی همزمان میخواست که سنای آمریکا تبدیل بشه به یک سازمانی، به یک نهادی که بتونه دیگران رو متقاعد و مجاب کنه. و بنابراین من میخوام لینزی گراهام رو اینطور به یاد بیارم: مردی که ممکن بود با تو مخالفت داشته باشه بدون اینکه کینه‌توز باشه، بدون اینکه انتقام بگیره، ممکنه که در یک مسئله علیه تو مبارزه کنه، در یک مسئله دیگری از تو حمایت کنه. لینزی گراهام مردی بود که عاشق مردم بود و چون عاشق مردم بود آماده بود که با اونها به بحث بنشینه، به اونها احترام بگذاره و در نهایت اونها رو مجاب و متقاعد کنه. خبرنگارمون اردوان روزبه هم از کلیسای جامع ملی واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، یکی از واقعا سرشناس‌ترین سناتورهای شاید تاریخ معاصر آمریکا آقای گراهام بود. روابط او با رؤسای جمهوری مختلف خیلی جلب نظر میکنه. با خود آقای ترامپ هم بالا و پایین زیاد داشت. روزهای خوب داشتن، روزهای بد داشتن. در انتخابات ریاست جمهوری با هم رقابت داشتن، ولی الان در مراسم او رئیس جمهوری آمریکا بسیار به نیکی از او یاد کرد. دونالد ترامپ از آقای گراهام به عنوان یک عضو خانواده یاد کرد. مردی که در سال 2016 درگیری‌های بسیار زیادی باش داشت و در بعد از اون و در این دور به خصوص یک حمایت قطعی از سیاست‌های ترامپ داشت. آقای گراهام یک فرد تقریبا متفاوت در بین بسیاری از سناتورها بود. 33 سال خدمت نیروی هوایی و نزدیک به 3 دهه حضور در کنگره آمریکا مورد ستایش بسیاری حتی بر اعضای دموکرات کنگره هم بود. در مراسم امروز که در ساختمان روتاندای این بنا کنگره انجام شد، بسیاری از سناتورهای دموکرات هم در کنار هم بودند و مراسم حرکت تابوت رو به نشانه احترام با در واقع مارش نظامی انجام دادن، چرا که او خدمت نظامی در نیروی هوایی کرده بود. همچنین این مراسم در اینجا، یعنی درست جایی که من پشت سر من ایستادم، پیش از ساعت 2 آقای دونالد ترامپ وارد این ساختمان شد به همراه معاون خودش آقای ونس، که آقای ونس در یک جای در ارتباط با مسئله حمایت از اوکراین حتی تنش و چالش داشت با آقای گراهام، ولی در سخنرانی امروز به نیکی ازش یاد کرد و گفت اون حتی میتونست با دشمنان و دوستانش هم جوری رفتار کنه که با احترام باشه. اون در جای دیگه از جملاتش گفت رفتار اون حتی با کسانی که ساختمان رو تمیز میکردن معادل همون چیزی بود که با دیگران در کنگره هش و نش میکرد. ساعتی پیش آقای ترامپ وارد اینجا شد، اما ترامپ به تنهایی و جی دی ونس هم وارد نشدن. ما میدونیم وزیر بازرگانی، وزیر بهداشت، وزیر خزانه داری، اعضای کاخ سفید و همچنین رئیس دفتر کاخ سفید به همراه شان هنتی، یکی از دوستان نزدیک آقای گراهام که مجری فاکس نیوز هم بود، در این برنامه بودن. در بعد به ورود آقای ترامپ در کنارش آقای بنیامین نتانیاهو و زلنسکی هم دیده شدن. در ردیف اول آقای ترامپ نشست. همچنین در حضوری که ساعتی پیش از این هم آقای نتانیاهو در کاخ سفید ملاقات با آقای ترامپ داشت و هم زلنسکی، اینجا این دو دست و دیداری با هم داشتن، صحبت کوتاهی با هم کردن و در مراسم شرکت کردن. مسئله‌ای که اینجا اتفاق داره میفته این هستش که یک توافق کلی بر سر این وجود داره که به هر حال اون یک سناتور قاطع بود و آقای ترامپ به نیکی ازش یاد کرد. و همچنین برای ما ایرانی‌ها مسئله‌ای که خیلی مهم بود این که آقای گراهام با حضور در مجامع اعتراضی ایرانی‌ها در محل‌های مختلف، حتی در آلمان، در انواع تجمع‌ها خیلی
خیلی در واقع حضور جدی داشت اون طرفدار مخالفین جمهوری اسلامی و جنبش ایرانیان به خصوص بعد از دیماه بود و به همین دلیل امروز گروهی از ایرانیان درست در نقطه دیگر این ساختمان که به دلایل مسائل امنیتی عملا من امکان رفتن به سمت دیگر ساختمان رو نداشتم، نزدیک به حدود 100 ایرانی در سمت دیگر این بنای جامع یعنی کلیسای جامع ملی واشنگتن دی سی گرد هم آمدن، گل آوردن و دست گل ها رو به یاد ایشون در نزدیکترین مکانی که ممکن بود میتونستن بذارن قرار دادن. اشاره بکنم همینجوری که میبینید در جایی که من ایستادم لایه‌های امنیتی بسیار زیادی وجود داره. از ابتدای صبح تقریبا تا چند بلوک ساختمان‌ها، مسیرها همه بسته بوده و تیم امنیتی ویژه رئیس جمهور در محل مستقر بوده. یک خبرنگار در اینجا من اشاره میکرد این سطح از در واقع بررسی امنیتی ناشی از بعضی از تهدیدهایی هستش که در این چند وقت گذشته از گوشه و کنار شنیده شده. گروهی از حامیان فلسطین هم همینجا یک تجمع داشتن که متفرق شدن. برنامه ادامه خواهد داشت اما مراسم اینجا تمام نمیشه. به زادگاه آقای گرام خواهد رفت در کارولینای جنوبی و طی یک مراسم ایشون دفن خواهد شد. همچنین یک فرودگاه مشترک هم در کارولینای جنوبی از این پس به نام سناتور گراهام خواهد شد. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه از کلیسای جامع ملی واشنگتن در پایتخت آمریکا. کنسولگری آمریکا برای دومین بار در سال جاری هدف شلیک گلوله قرار گرفته. در اقدامی مشابه با بار قبل در ساعات ابتدایی صبح روز دوشنبه یک خودرو بدون پلاک مقابل کنسولگری آمریکا در تورنتو متوقف شد و بعد از شلیک یک گلوله از محل متواری شد. این در حالیه که در روزهای اخیر دو کسب و کار متعلق به یهودیان هم هدف شلیک گلوله قرار گرفته. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست با جزئیات بیشتر. مهسا. بله فرداد، ساختمان ضد گلوله کنسولگری آمریکا که حتی اگر افراد توی اون ساختمون هم باشن و به اون ساختمون شلیک بشه اتفاقی براشون نخواهد افتاد. تحت تدابیر امنیتی شدید با حضور نیروی پلیس از بار قبل که این شلیک‌ها انجام شده بود در اقدامی مشابه، با این حال یک نفر یا شاید بیشتر در یک خودرو هوندای آکورد سفید مدل جدید بدون پلاک ساعت‌های ابتدایی صبح روز دوشنبه شلیک میکنن. یک شلیک انجام میشه به دفتر کنسولگری و بعدش از محل متواری میشن. نیروی پلیس که در محل مستقر بوده تعقیب میکنه. یک تعقیب و گریز خیلی سریع اتفاق میفته با سرعت حدود 140 کیلومتر در اتوبان‌های تورنتو و بعد از اینکه پلیس به این نتیجه میرسه که ممکن هست جان دیگران به خطر بیفته در این عملیات تعقیب و گریز، عملیات رو متوقف میکنه. انتقادات زیادی وارد هست به پلیس تورنتو که چرا در اون ساعت هلیکوپتر در اختیار نداشتن تا بتونن این افراد رو دستگیر بکنن. شاید خاطر تو و بینندگان ما باشه که در ماه اسفند بود که یک بار دیگه هم شلیک شده بود به ساختمان کنسولگری آمریکا. بعدش هم شلیک‌های مشابهی شده بود به مرکز یهودیان، همچنین به دفتر باشگاه سالار غلامی که فعال ایرانی کانادایی سیاسی هستش و اینها همه اقدام‌های مشابهی بودن. یک نفر از خودرو پیاده می‌شده، فیلم می‌گرفته، شلیک می‌کرده به ساختمان‌های خالی که در واقع می‌خواستن یک پیامی رو انگار مخابره بکنن. هنوز رد پای دولت خارجی در این شلیک اخیر مشخص نیست، اما با توجه به اینکه باز هم میگم پترن مشابهی داشته، بعد از اون دوباره دو شلیک به دو کسب و کار یهودی شده همینجا در تورنتو و به نظر میرسه که باز هم همون الگوی تکرار شونده رو دارن پی میگیرن. ممکن هست باز هم برسه به جمهوری اسلامی. در مورد پیشین دیدیم که فردی که پشت شلیک به کنسولگری بود عضو کتایب حزب الله بود که به گونه‌ای وابسته هست به جمهوری اسلامی. ممنونم از تو مهسا مرتضوی خبرنگارمون در تورنتو. اجازه بدید این لحظات پایانی برنامه 24 دوباره به کلیسای جامع ملی واشنگتن بریم و لحظات دیگر از مراسم وداع با لینزی گراهام سناتور سرشناس کارولینای جنوبی رو ببینیم. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا رو می‌بینید در کنار جدی ونس معاونش و تعداد دیگر از اعضای کابینه از جمله اسکات بسنت که در گوشه سمت راست تصویر دیده میشه. در تصویری بزرگتر کمی پیشتر دیدم که استیو ویتکاف نماینده ویژه او و مذاکره کننده ارشد با جمهوری اسلامی هم در این مراسم در کنار سوزی وایلز رئیس دفتر
کاخ سفید حضور داشت. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر به پایان ببریم تا برنامه بعدی. بدرود.